الان سهراب چطوری؟ چیکار؟ بریم پانک بازی کنیم ببینیم چی میشه. پانک بازی بریم ببینیم چی میشه. خب چطور شد؟ همون چیزی که می‌خواستم. راضی؟ خیلی. یه دونه کارو ببینیم. خیلی خوش اومدی. ما سلام داداش. سلام. استایلتون راضی؟ عالی. چقدر راضی؟ فکرشون می‌کردم یه همچین چیزی در میاد. خیار بخور. مرسی. چقدر راضی؟ خیار بخور.